این عید تازگی است. تازگی این رو ما اولا در طبیعت می‌بینیم که مثلا از همون درخت سبز شدگی و از همون مثلا زمین‌ها و مانند مثلا گل و بیابان و باغ و همه چیزها سبز شده زیبا می‌گردند. وقتی که سبزه ها میدمند، وقتی که گل ها میشکفند، این یک قوه روح دیگر به انسان میبخشد و انسانیت را خب به آینده درخشان هدایت میکند. نوروز این قوه نیکی به وجه است، یعنی همون دلمون هم باید مانند بهار دائما تازه و آزاده باشه. بیداری ای طبیعت، بیداری ای دلی ماست. ای جمله پیرو برنا، نوروزتان مبارک. نوروز شد و عصر نو و سال نو آمد. در کشور تاجیک زینو اقبال نو آمد. پوشیده ببر تاج به سر دختر نوروز، با سال نو اقبال نو و فال نو آمد. روز نوروز است عالم سبززار، زنگ دل را میبرد بادی بهار. ای پدر برخیز نوروزی بده، تا تو را رحمت کند پروردگار. از نزاکت نهکتی گل بر مشامی کس رسید، نازی نوروزی به خاک تاجیکستان مرحبا.